بسم الله الرحمن الرحیم. ضمن عرض سلام خدمت هنرجویان محترم، در خدمتتون هستم با بخش ششم از پودمان اول درس حسابداری بهای تمام شده و مالیاتی. جلسه گذشته تا در واقع قسمت درخواست مواد رو خدمتتون توضیح دادم. در این بخش در واقع بحث درخواست مواد رو با جزئیات بیشتری با هم بررسی می‌کنیم. خب تا اینجای درسمون شما متوجه شدید که مواد در واقع چگونه خریداری میشه، به چه شکل خریداری میشه، با استفاده از فرمول ها محاسبه کردید چه میزان خریداری بشه. همچنین یاد گرفتید که خرید مواد رو ثبت حسابداریش رو انجام بدید و همچنین فرا گرفتید که خرید مواد رو در کاردکس ها هم وارد بکنید. حالا میرسیم به قسمت بعدی درسمون، درخواست مواد. خب ما مواد اولیه‌ای که خریداری میکنیم برای چی میخریم؟ برای اینکه این مواد در واقع تبدیل بشن به محصول. کتاب برای اینکه شما فرایند مربوط به خرید مواد رو بهتر متوجه بشید، نموداری رو در واقع این صفحه براتون به نمایش گذاشته که عیناً شبیه همین نمودار رو در کتاب اموال و انبار سال گذشته هم داشتید در ارتباط با خرید اموال. اونجا هم همین نمودار رو بررسی کردم. خب من این نمودار رو توضیح میدم. نمودار فرایند خرید و تحویل مواد. خب مواد رو اولا یک نفری، یک واحدی، یک دایره‌ای درخواست میکنه که بهش میگیم درخواست کننده مواد. خب سوال، کی مواد رو درخواست میکنه؟ در یک شرکت تولیدی کی درخواست کننده مواد هست؟ در واقع میخوایم بدونیم درخواست کننده مواد چه کسی است. ببینید درخواست کننده مواد واحد تولیده. برای مثال در کارخونه‌ای که حالا تولید کفش مثلا انجام میده، کی چرم نیاز داره؟ واحد تولید. واحد تولید ما نیاز به چرم داره. حالا توی واحد تولید چه کسی درخواست میده؟ یه شخصی که اونجا مسئول باشه که معمولاً مدیر تولید هست، با توجه به نیازش میاد چیکار میکنه؟ در واقع چرم رو درخواست میکنه. خب این قسمت اول. سوال بعدی اینه که از کی درخواست میکنه؟ درخواست کننده یا همون حالا مدیر تولید مواد رو از کجا درخواست میکنه؟ بچه‌ها توجه بکنید، در تمامی شرکت ها، اهم از بازرگانی، تولیدی و حتی خدماتی ها، بهترین کنترل داخلی یعنی این که شما کنترل داشته باشی روی در فرایندهای شرکت که تقلب، اشتباه و این اتفاقا به حداقل ممکن برسه. در تمام شرکت ها از نظر نوع فعالیت که شامل خدماتی، بازرگانی و تولیدی و غیره، هر آنچه شرکت وجود داره، یکی از کنترل های داخلی مهم این هست که وقتی یک دارایی برای شرکت خریداری میشه، که حالا این دارایی هر چیزی میتونه باشه، مثل الان اینجا دارایی ما چیزی که خریدیم مواد اولیه است، ممکنه یک اساسه باشه، ممکنه موجودی کالا باشه. هر چیزی وقتی خریداری میشه حتما ابتدا باید به انبار برود و سپس از انبار خارج بشه و برسه دست اون درخواست کننده. دلیلش هم اینه که انبار کنترل بکنه یک کالا چگونه وارد شد، چگونه خارج شد، در چه زمانی وارد شرکت شد، در چه زمانی خارج شد و الان دست چه واحدی است. اینها رو همشو انبار بتونه چیکار کنه؟ کنترل کنه. خب پس درخواست کننده از کی درخواست میکنه؟ از انبار درخواست میکنه. خب زمانی که میخواد از انبار درخواست بکنه، حالا یا با این درخواستش موافقت میشه یا نمیشه. ببینید این فرایند درخواست اینجوریه که مثلا واحد تولید ابتدا مثلا سرپرست تولید درخواست میده که آقا ما چرم لازم داریم، مدیر تولید تایید میکنه و بعد وقتی تایید شد میره انبار. خب
حالا اگر مدیر تولید تایید نکرد، گفت آقای سرپرست ما الان نیاز به چرم نداریم، همین مقدار که داریم کافیه برای تولیدمون. خیلی خوب، پس این درخواست میخوره به در بسته، همینجا بایگانی میشه و باهاش خداحافظی میکنه. اما اگر مدیر تولید هم با درخواست سرپرست موافقت بکنه، درخواست میره به انبار. درخواست میره کجا؟ انبار. انبار دو تا اتفاق این لحظه براش میفته. یا این چرمی که مدیر تولید درخواست کرده در انبار موجوده، یا در انبار موجود نیست. ما ابتدا وقتی موجوده رو با هم بررسی بکنیم. خب اگر موجود باشه که بدون مشکل، وقتی موجود باشه انبار میاد چی کار میکنه؟ صدور حواله. حواله رو شما لفظ حواله رو در کتاب اموال و انبار سال گذشته به کرات خوندید. حواله انبار برگه است که انباردار در زمان خروج دارایی ها از انبار صادر میکنه، حواله میکنه، یعنی خارج میکنه. این برگه حواله برعکسش میشه چی؟ برگه رسید. رسید انبار رو زمانی صادر میکنه که یک دارایی رو میگیره انباردار، و حواله انبار رو زمانی صادر میکنه که در واقع یک دارایی رو از انبار خارج. خب انباردار میاد یه حواله‌ای میکشه اصطلاحاً، و اون جنس رو، اون دارایی رو که حالا اینجا مواد اولیه هست، چرم رو تحویل کی میده؟ تحویل واحد تولید یا مدیر تولید میده. اونا هم استفاده میکنن کفش تولید کنن. حالا بیایم و این چرمی که در واقع واحد درخواست کننده از انبار خواست در انبار موجود نباشه. ما به انباردار گفتیم آقای انباردار چرم به ما بده. انباردار رفته دیده چرم نداره. خب چی کار میکنه؟ سریعا میاد چی کار میکنه؟ تهیه درخواست خرید انجام میده توسط انباردار. همینجا من یک سوالی از شما مطرح کنم. توسط کدام فرمول بود؟ توسط کدام فرمول بود که انباردار هیچ وقت یه جنسیش توی انبار صفر نمیشد مثل الان؟ اگر خاطرتون باشه ما از بین در واقع فرمول هامون، یکی از فرمول هامون چی بود؟ حداقل موجودی. حداقل موجودی چی میگفت؟ میگفت همیشه حداقل باید این میزان در انبار چی باشه؟ موجود باشه. یا یه فرمول دیگه‌مون حد تجدید سفارش بود. حد تجدید سفارش رو ما اصلا برای چی محاسبه می‌کردیم؟ برای این محاسبه می‌کردیم که در زمانی سفارش بدهیم که موجودی موادمون در انبار صفر نشود و مثل الان کارخونه لنگ در واقع مواد اولیه بشه. پس عملاً اگر که فرمول ها رعایت بشه این اتفاق معمولا نمیفته، ولی خب در شرایط اضطراری هم ممکن است بیفتد. یعنی شما ممکنه با فرمول ها هم پیشرفته باشی اما به ناگهان شرکتی پروژه جدید گرفته، تولیدش یهو افزایش پیدا بکنه، حجم کاری یهو افزایش پیدا کنه و کم بیاد. این هم امکان هست. خب برگردیم. ما به انباردار گفتیم چرم همون بده، انباردار گفته ندارم. خب حالا وقتی انباردار میگه چرم موجود ندارم چی کار میکنه؟ میاد سریع درخواست خرید پر میکنه. کی پر میکنه؟ انباردار. مهمه که درخواست خرید توسط کی پر میشه بچه‌ها؟ انباردار پر میشه. خب این درخواست خریدی که انباردار پر میکنه میره توی یک دایره‌ای به نام تامین اعتبار. اصطلاحاً هم بهش میگن تامین اعتبار بشه. این در کارخونه ها و در واحدهای کوچیک معمولا نیست. این دایره معمولا در واحدهای کوچیک نیست و کارش رو کی انجام میده؟ مثلا مدیر مالی یا مدیر عامل. اینها هستن که تصمیم میگیرن اعتبار چقدر بهش بدن. یک دایره جداگانه معمولا نداره. بعد از اینکه اینجا اعتبارش تصویب شد و در واقع درخواست خرید انباردار تایید شد، میاد میرسه به دست کی؟ کارپرداز. کارپرداز هم میره مواد رو میخره و مواد رو میاره برای ما. خب وقتی مواد رو کارپرداز برای ما میخره و میاره دو حالت پیش میاد.
حالت اول که همون جور که خدمتتون عرض کردم ترجیح ما اینه که این اتفاق بیفته. کدوم؟ این. یعنی مواد اولیه مستقیم بره انبار. مستقیم بره کجا؟ انبار. و انباردار رسید انبار صادر بکنه، موادش رو تحویل بگیره، فاکتور و درخواست خرید هم به انباردار بدیم و بعد انباردار بعد که همه رو دریافت کرد حواله انبار صادر بکنه و بده به واحد تولید شهرمون. یعنی دقت بکنید حرف من اینه که حتما مواد یک دور داخل انبار گردش پیدا بکنه. اما در شرایط اضطرار هم پیش می آید که شما بنا به دلایلی مواد رو پیش از اینکه بدی به انبار و بعد انبار بده به واحد تولید به دلیل فاصله های جغرافیایی یا به دلیل فرص بودن زمان، کم بودن زمان مجبور میشید مواد اولیه رو سریع تحویل کارخونه بدید. یعنی سریع تحویل همون درخواست کننده بدید. حالا میتونم دلایل زیادی براتون مثال بزنم. شما فرض بکنید مثلا کارخونه ما در یک شهرک صنعتی اطراف شهرمون هست و دفتر مرکزیمون داخل شهر و اینها هم با هم 100 کیلومتر فاصله دارن. ما رفتیم مواد اولیه رو سفارش دادیم، از یه شهر دیگه اومده، حالا سر راه مثلا میرسه به کارخونه. فرض بکنید که انبارمون هم حالا مثلا جای دیگر باشه، دفتر مرکزی باشه. برای مثال عرض میکنم، معمولا اینجوری نیست، مثال دارم عرض میکنم که این حالت رو براتون توجیه کنم. یا مثلا ابتدا از این طرف اومده، اول میره کارخونه تحویل میده که نخواد یه بار بیاد مثلا 100 کیلومتر این طرف در دوباره 100 کیلومتر ما برش کردیم. به همین دلیل بنا به دلیلی مستقیما تحویل کی شده؟ مستقیما تحویل درخواست کننده شد. این وسط یه اتفاقی حذف شد. کدوم اتفاق حذف میشه؟ این که کالا بیاد تو انبار و از انبار بره بیرون حذف میشه از لحاظ فیزیک. اما اون کاراش مربوط به این که حالا فاکتور رو درخواست خرید و این چیزا رو تحویل انباردار بدیم و اون ثبت رسید انبار صادر بکنه و اینا سر جاشه ها، انجام میده همه این کارها رو انباردار. فقط فرقش اینه که به صورت فیزیکی اون کالا نمیاد توی انبار ما بچرخه و بره بیرون، ولی کارای اداریش مثل اون حالت دقیقاً چی میشه؟ مثل اون حالت دقیقاً انجام میشه. خب حالا ما خرید مواد رو، این فرایند رو دوستان دقت بفرمایید، ما خرید مواد رو تا اینجای درسمون کامل گفتیم. از اینجای درسمون به بعد میخوایم بپردازیم به در واقع مصرف مواد، یا به اصطلاح مواد وقتی خارج میشه از انبار و میره توی قسمت تولید، میخوایم این قسمت رو از منظر حسابداری بهش بپردازیم. اما قبلش با یه تعدادی فرم آشنا بشید که حالا اینها فرم هایی هستن که معمولا هم شکلشون میتونه این شکلی نباشه، هر شرکتی یه فرم خاص خودشه. برگ درخواست مواد. برگ درخواست مواد رو گفتیم عزیزان کی صادر میکنه؟ گفتیم معمولا مثلا سرپرست تولید صادر میکنه، مدیر تولید تایید میکنه و این درخواست میره کجا؟ انبار. یه دستور کتبیه که به انباردار میگه که آقا فلان مواد رو بفرست به تولید. این شخصی که این درخواست رو میده ممکنه یکی از کارکنان دایره تولید باشه، مثل همین سرپرست، رئیس یه قسمت یا سرکارگر یک دایره باشه، مثلا مدیر تولید یا همون سرپرست. بسته به هر شرایط هر شرکتی متفاوته، به هر حال یک نفری اونجا مسئولیت رو به عهده داره. همونطور که میبینید یه نمونه از فرم اینه، فرم درخواست خرید مواد. کی درخواست کرده؟ مثلا واحد تولید بستنی بوده، این شمارشه، اینم تاریخ. چیا خواسته؟ مثلا واحد 1 2 3 5 مورد از ما مواد اولیه خواسته، مشخصاتش هم نوشته، مقدارهاش هم نوشته. درخواست کننده که همون سرپرست تولید باشه امضا کرده، تایید کننده هم که همون مدیر تولید باشه چیکار کرده؟ در واقع تاییدش کرد. این فرم الزاماً شکلی نیست، میتونه شکلای دیگه هم باشه. حواله انبار هم که
توضیح دادم خدمتتون برگه است که انباردار صادر میکنه که به واسطه اون دارایی که حالا اینجا مواد اولیه هست از انبار چی بشه؟ خارج بشه. این هم یک نمونه ای از حواله انبار هست که شما میبینید اینها چی خارج میشه، چه میزان خارج میشه، نرخش چیه و این داستان ها، که دو قسمت داره حواله ها. معمولا یه قسمت مقداری داره، یه قسمت ریالی داره. توجه بکنید قسمت مقداریش یعنی این قسمت تا اینجا، این قسمت مقداریش توسط کی تو در واقع تکمیل میشه بچه‌ها؟ توسط انبار. بعد همین رو این قسمتش رو انبار تکمیل میکنه میفرسته برای کی؟ حسابداری. و حسابداری هم این قسمت ریالیش رو چیکار میکنه؟ پر میکنه. که این قسمت ریالیش رو که حسابدار میخواد پر بکنه موضوع درس ماست که امروز توضیح میدیم. درخواست مواد علیرغم اینکه به ظاهر ساده میرسه یه چالشه برای حسابداری، یه مشکل بزرگ، یک بن‌بست بزرگی برای حسابداری ایجاد میکنه که الان میخوام خدمتتون بگم. خب اینم یک فرم درخواست خرید مواد دیگه. پشتبندش حواله انبارش صادر شده، همونطور که میبینید این قسمت مقداریش رو انبار چیکار کرده؟ پر کرده و فرستاده رفته برای قسمت تولید. خب حالا اینها بحثای مربوط به فرم بود. بگذاریم و برسیم به بحث اصلی امروز، روش های محاسبه بهای تمام شده موجودی مواد. ببینید ما در یک جایی از حسابداری به یک بن‌بستی میرسیم که این بن‌بست رو یک روش در واقع ثابت و یک روش علمی برای حلش نداشتیم. به خاطر همین حسابداری اومده از یک سری فرض استفاده کرده. این روش ها هیچ کدوم واقعی در واقعیت اتفاق نمیافتن، غیر از حالا بحث مورد 4 که اصلا شناسایی ویژه است اون هیچی. ولی این 3 مورد بالا اینها واقعا عیناً اینجوری اتفاق نمیافتن. حالا توضیح میدیم چون اینا رو شما قبلا هم آشنایی باشون داریم. اینها رو ما فرض میکنیم تا به کمک این فرض ها از یک بن‌بستی در حسابداری چی بشیم؟ خارج بشیم. خب حالا این بن‌بست چیه؟ من بن‌بست رو به زبان ساده توضیح میدم خدمتتون و سپس میریم مباحث مربوط به تئوریکش رو هم میخونیم. یه مثالی رو شما فرض بکنید بچه‌ها. فرض بکنید ما یک کارگاه یا یک کارخانه تولید نان صنعتی هستیم، نه نان معمولی، نان صنعتی. خب ما میدونیم مواد اولیه تولید نان چیه بچه‌ها؟ آرده. درسته؟ خب حالا فرض کنید در این شرکت ما چندین محمول آرد خریدیم. یک محموله اول مثلا 100 کیلو به نرخ مثلا 200 ریال، هر کیلو 200 ریال. یه محموله دیگه خریدیم 200 کیلو به نرخ مثلا 300 ریال. یه محموله دیگه خریدیم مثلا 400 کیلو به نرخ مثلا 500. خب ببینید چه اتفاق میفته. ما 100 کیلو، 200 کیلو و 400 کیلو آرد خریدیم. جمعاً چند کیلو؟ 700 کیلو آرد خریدیم. حالا فرض کنید به جای این 3 مورد مثلا باشه 20 مورد، 30 مورد اصلا ما آرد خریدیم. سوالی که هست اینه ما چه شکلی اینها رو از هم به لحاظ فیزیکی تفکیک کنیم؟ آیا هر باری که کامیونی که آرد خریدیم میاد توی انبار خالی بکنه مثلا بهش میگیم اون کیلوی 200 تومانیا رو اون گوشه انبار خالی کن، این کیلوی 300 تومانیا رو این گوشه انبار خالی کن، این 500 تومانیا رو وسط انبار خالی کن؟ خب اینجوری که ما اگر بخوایم خرید بکنیم نیاز به یک فضای نامتناهی داریم و یک کنترل بسیار عجیب که معمولا اتفاق نمیفته، یعنی نمیتونه اتفاق بیفته. این آردها روی همدیگه دپو میشن، یعنی روی همدیگه جمع میشن. 100 کیلو رو که خریدیم
کامیون خالی میکنه، 200 کیلوی بعدی روی همین 100 کیلو خالی میشه، 400 کیلوی بعدی هم که میخریم روی همین 100 کیلو و 200 کیلو خالی میشه. خب حالا وقتی این همه این آرد ها رو ما یک جا خالی کردیم روی کله هم، سوال مثلا فرداش اومدیم مثلا 150 کیلو از این آرد ها رو منتقل کردیم به سالن تولید. سوال خیلی بزرگ و مهمی که موجب بن‌بست میشه اینه: آقا این 150 کیلو از کدوم ماست؟ از این نرخ 200 ریالی هاست؟ از این نرخ 300 ریالی هاست؟ یا از این نرخ 500 ریالی هاست؟ رسیدیم به یک بن‌بست، چون واقعا جواب این سوال رو نمیتونیم بدیم. برای گذشت از این بن‌بست میایم و از یک سری روش ها کمک میگیریم که این روش ها اینها هست. روش اول، اولین صادره از اولین وارده که اصطلاحاً بهش میگیم فایفو، که فایفو مخفف first in first out، این F I F O. اولین صادره از اولین وارده یک فرضه، یک روشه که میگه آقا بیا ما که نمیدونیم 150 کیلو از کدوم ایناست، منتها بیا فرض کن روشمون فایفوه و فایفو چی میگه؟ میگه اولین صادره از اولین وارده، یعنی میگه این 150 کیلو رو از اولیا فرض کن بیاد پایین، یعنی بگو 100 کیلوش از اینه، 50 کیلوش هم از این. فایفو اینجوری میگه و قضیه رو حل میکنه و بن‌بست ما حل میشه. روش دوم، اولین صادره از آخرین وارده است، برعکس اون روشه که اصطلاحاً بهش میگن لایفو که مخفف last in first out. لایفو میگه که آقا این 150 کیلو رو بیا فرض کن از آخری هست. خب ما میایم نگاه میکنیم آخری که 400 بوده 150 تا رو پوشش میده، یعنی باید فرض کنیم کل 150 تا 500 بوده. یه نکته رو همجا بگم، این روش لایفو یک روش ممنوع است در کشور ما. چرا؟ چون در کشور ما همیشه شرایط تورمی حاکم هست و همیشه این آخری ها گرونترن، باعث میشه اون چیزی که ما تولید میکنیم بهای تمام شدهش، یعنی پا خودمون گرونتر در میاد و وقتی گرونتر پای خودمون در میاد سود کمتری میکنیم و وقتی سود کمتری میکنیم مالیات کمتری به دولت میدیم و دولت این رو دوست نداره. به همین خاطر اومده گفته روش لایفو یک روش چیه؟ ممنوع است. به همین خاطر در کتاب حاضری هم که شما دارید مطالعه میفرمایید روش لایفو رو در حد همین عنوان گفته، ولی بحث مثال هاش رو نداریم چون یک روش ممنوع است. روش سوم روش میانگین موزونه. میانگین موزون، میانگین اسمش روشه دیگه، حد وسط رو میگیره، یعنی میگه نه افراطی مثل این که بگیم همش از اولی هاست، نه افراطی مثل این که بگیم همش از آخری هاست. ما میایم یه حد وسطی رو میگیریم، یک میانگینی رو میگیریم که حالا جلوتر میگیم که این میانگین موزون در واقع به چه شکل محاسبه میشه. و اما یک روش چهارمی هم داریم. روش چهارمی میگه آقا نه، یعنی چی که شما بخوای فرض کنی از اولیاس، فرض کنی از آخریاس یا میانگین بگیری. اینجا آقا یه روش دیگه هم هست، شناسایی ویژه. یعنی شما این مثالی بود که براتون زدم، گفتم به کامیونه بگیم یه بخشی از آردا رو بریزه یه گوشه انبار، یه بخشی رو بریزه یه گوشه انبار، هر کدومو بریزه یه گوشه انبار رو. شناسایی ویژه اتفاقا همینو میگه آقا یه جوری کار کن که دقیقاً مشخص باشه ما بتونیم شناسایی بکنیم. خب این تو بعضی از موارد میشه، تو بعضی از موارد نمیشه. ببینید شناسایی ویژه مثلا توی بنگاه‌های، حالا بازرگانی مثال بزنم، توی بنگاه‌های ماشین، نمایشگاه در واقع خودرو. خب طبیعیه توی یک نمایشگاه خودرو ما هیچ وقت نمیایم از فایفو لایفو میانگین استفاده. چرا؟
خب دقیقا مشخصه اون پراید رو ما چه مبلغی خریدیم و چه مبلغی میفروشیم. اون نمیدونم بنز رو دقیقا مشخصه چه مبلغی میخریم چه مبلغی میفروشیم. نیازی نیست فرض بکنیم. پس هر کدوم مبلغ خریدش مشخصه و مشکلی هم پیش نمیاد. مثل آرد نیست که نتونیم حالا سی تا به حضورتون عرض بکنم کپه اینها رو آرد نگه داریم. ماشین دقیقا جایگاهش مشخصه و میشه. روش شناسایی ویژه تو بعضی از در واقع تو بعضی از صنایع امکان پذیره که ما این کار رو چی کار بکنیم انجام بدیم. برای بحث شناسایی ویژه بخوام یک مثال تولیدی هم بزنم، مثلا طلا فروش، کارگاه های طلا سازی. خب طلا سازی ابتدا میرن شمش طلا میخرن و سپس از اون شمشا رو آب میکنن و تبدیل میکنن به جواهرات. خب ما که شمش طلا رو دقیقاً میدونیم، مگر ما چند تا شمش میتونیم بخریم؟ فوقش بتونیم 10 تا شمش بخریم. خب دقیقاً 10 تا شمش رو میتونیم نرخاشو بچسبونیم روش و مثل آرد نیست، قابل تشخیصه. این نوع مشاغل رو از روش چی استفاده میکنیم؟ از روش شناسایی ویژه استفاده. خب بریم جلوتر و ببینیم که روش اولین صادره از اولین وارده که اصطلاحاً همون فایفو هست چی میگه. من توضیحاتشو خدمتتون دادم بالاتر. این مثال کتاب رو هم براتون مرور بکنیم. ببینید فرض بکنید ما همون آرد هاست، آرد 1، آرد 2 و آرد 3 رو خریدیم و به همین ترتیب وارد انبار میشه. از قبل یه مقدار آرد داریم که اصطلاحاً بهش میگیم موجودی اول دوره، بعد آرد 1 رو خریدیم، بعد آرد 2 رو خریدیم، بعد آرد 3. خب حالا میگیم مطابق با روش فایفو ابتدا کدوم یکی از اینها میره تو سالن تولید؟ خب ما میدونیم که فایفو میگفتش first in first out، اولی ها، همیشه از اولی ها شروع میکرد. خب اول همون موجودیه میفرستیمش بره، مثلا بعدم یه دونه دیگه بخوایم خرید یکمون میفرست. ببینید اول این دوتا از انبار چی شدن؟ خارج. روش میانگین در واقع موزون رو هم که خدمتتون عرض کردم، روش میانگین موزون روشی است که وسط رو در نظر میگیره که حالا روشش رو خدمتتون از لحاظ حسابداری توضیح میدم، ولی معمولا در جاهایی که اقلام خیلی زیاد باشن و هزینه واحدشون هم خیلی کم باشه از این روش استفاده میکنن. این روش میانگین موزون به دلیل اینکه هرچی میزان یعنی وزن یا تعدادمون بیشتر باشه نرخ میانگین رو بیشتر تحت تاثیر قرار میده، اصطلاحاً در واقع بهش میانگین موزون یا وزنی هم میگن که حالا نحوه حسابداریش رو جلوتر بهش میپردازیم. روش شناسایی ویژه رو هم که خدمتتون توضیح دادم که چه روشی است و مناسب چه جاهایی هستش. اما ابتدا بریم سراغ روش فایفو و ببینیم در عمل از روش فایفو چجوری استفاده میشه. این توضیحاتش رو در قالب مثال براتون توضیح میدم. ببینید بچه، ما یه شرکت تولیدی آبادان داریم. لطفاً با دقت گوش بفرمایید و ببینید چیزی که توضیح میدم خدمتتون، چون هم بسیار مهمه، هم آزمون ها و سوال هامون از این قسمت زیاد است. شرکت تولیدی آبادان برای تولید محصولات خودش یه نوع ماده اولیه یه الف داره. حالا یه چیزی تولید میکنه، یه ماده اولیه داره اسمش الف. اطلاعات به دست اومده از ورود و صدور، یعنی مواد اولیه‌ای که خریدیم و مواد اولیه‌ای که فرستادیم تو سالن تولید در آبان ماه 1396 به شهر رسید. اولا در 1/8 موجودیمون 800 عدد بوده، هر عدد 600. 4/8 خرید کردیم، 200 عدد خریدیم، هر واحد 700 ریال بوده، به صورت نقدم خریدیم. حالا اینم رسیده انبارش بوده که شمارش رو داریم. 10/8 مجددا یه خرید داشتیم، 200 عدد، هر عدد
در واقع 800 ریال. این سری به صورت نسیه بوده، شماره رسیدمون هم این بوده. 11/8 صدور داشتیم، 900 کیلو فرستادیم به قسمت تولید. این همون بنبست است، این همون بنبست است که آقا این 900 کیلو حالا از کدوم هست؟ از این 200، از این 200 یا از اون 800 کیلو موجودیه. اینجا این بنبسته رو به روش چی میخوایم حلش بکنیم؟ به روش فایف. اما دو تا اتفاق ما تا اینجا تو بحث مواد یه خریدش رو گفتیم که خریدش رو توی فصلهای قبلی ثبتش توی کاردکس رو گفتیم. الان یه صدورش رو میخوایم بگیم و دو تا حالت دیگه هم بچه ها ممکنه اتفاق بیفته. حالت اول برگشته اون موادی هست که میخریم، ممکنه چی کارش بکنیم؟ برگشتش بدیم. خیلی ساده است. یعنی مثلا من از اون چرمی که میخرم رو ممکنه چی کارش بکنم؟ برگردونم به اون کسی که ازش خریدم. این یه نوع برگشت. حالا 12/8 50 عدد از مواد خریداری شده در 4/8. این 200 تایی که خریده بودیم 50 تاشو برگردوندیم پیش خود اون فروشنده که حالا میخوایم ببینیم نحوه رفتارمون باشه چه. 14/8 دوباره یه خرید داشتیم، خرید 400 عدد، هر واحد 900 نسیه بوده. قبض هم بار یا رسیده هم باره 2013. 18/8 یه نوع برگشت دیگه است. این برگشت چیه؟ برگشت موادی هست که میفرستیم تو سالن تولید. ممکنه مثلا ما 10 تا چرم فرستادیم توی سالن تولید به ما بگه آقا مثلا این 3 تاشو نمیخوام، 3 تاشو برگردونه به ما. این هم یه نوع برگشت دیگه است. برگشت 40 عدد از مواد صادره به تولید در تاریخ 11/8 و نهایتا در تاریخ 24/8 هم صدور داشتیم، یعنی 200 کیلو فرستادیم به کجا؟ به تولید. خب پس آقایون دقت بفرمایید چی شد؟ یه خرید داریم، یه برگشت از خرید داریم، یه صدور داریم، یه برگشت از صدور. میخوایم ببینیم که نحوه رفتار ما با هر کدوم اینا چجوریه. خرید رو قبلا توی کاردکس ثبت کردید، توی قبلی ها که درس دادیم، توی فیلم های قبلی ببینید درسش دادیم. الان دوباره میگیم چیز خاصی نیست. خرید ساده ترین اتفاقی است که توی این کاردکس میفته. خب ما برای حل این مسئله اولین کاری که میکنیم میایم یه کاردکس میکشیم. خب کاردکس همونجور که قبلا توضیح دادم اولا عنوان شرکت نوشته میشه، حالا عنوان این کارت نوشته میشه و معمولا مشخصات اون مواد در بعض مواد الف هست. اگه کد داشته باشه واحد شمارشش عدد، لیتر، تون، هرچی هست مینویسیم. شماره قفسه یعنی این مواد تو چه قفسه نگه میشه. روش ارزیابی فایفو حتما باید این نوشته باشه. حالا حد تجهیز سفارش یا میزان سفارش هم اگر که به دست آورده باشیم اینجا می‌نویسیم. در کارت هایی که شما میکشید برای من در امتحان این مورد ضروریه، این مورد ضروریه، نام مواد ضروریه و روش ارزیابی هم برای من ضروریه که اینها رو حتما باید روی کارتون بکشید. خب توی قسمت پایینی یه ستون تاریخ داشتیم که به روز و ماه تقسیم بندی میشه. یه شرح داریم که می‌نویسیم چی بوده، خرید بوده، موجودی بوده، برگشت بوده و 3 قسمت کلیه دیگه، وارده، صادره و موجودی که هر کدوم از اینها به قسمت‌های زیر تقسیم میشه. وارده شماره رسید داره که میگیم طبق چه شماره رسیدی اومده توی انبار، چه مقداره، هر واحدش چه مبلغیه و کلش چه مبلغ. اینا رو تو قسمت وارده. تو قسمت صادره حواله داریم، برعکس رسید شد حواله. حواله یعنی میفرستیم تو سالن تولید. مقدار داریم که به کل و جزء تقسیم بندی میشه. چرا؟ چون ما مقدارمون رو تو صادره به کل و جزء چرا تقسیم میکنیم؟ چون ممکنه یه بخشیش از خریدهای 100 باشه، یه بخشیش از خریدهای 200. به خاطر همین ریزش هم باید بنویسیم. بهای واحد هر کدومش چقدر بوده و بهای کلمون هم جزء به جزء چقدر میشه و در کل هم چقدر میشه که حالا توضیح میدم. و موجودی هم که مقدار، بها و بهای کل. خب حالا همون مثالی که اون بالا خوندیم رو میخوایم با هم کار بکنیم، حل بکنیم و من توضیحاتش خدمتتون بگم.
در 1.8 که گفته بود موجودی اول دوره، که خب ما موجودی اول دوره رو مستقیم میایم تو قسمت کجا می‌نویسیم؟ مستقیم میایم تو قسمت موجودی ها می‌نویسیم. اگر خاطرتون باشه 800 کیلو بود به نرخ 600 ریال که شد 480. عزیزان لطفا زمانی که من دارم این کارت رو توضیح میدم شما هم کتابتون رو باز بکنید و اون مسئله صورت مسئله بالاتر جلوتون باشه که ببینید من دارم چی رو حل میکنم. خب پس در 1.8 موجودی اول دوره 800 واحد بود، هر واحد 600 ریال، 800 ضرب در 600 ببینید این دوتا ضرب در هم میشه این 800 ضرب در 600 میشه 480. در 4.8 یه خرید داشتیم، خرید نقدی داشتیم، شما رسیدش بود 2011. چه مقدار خریدیم؟ 200 خریدیم. هر واحد چند خریدیم؟ 700. 200 تا 700 تا میشه 140,000. پس خرید هامون تو ستون چی ثبت میشه بچه‌ها؟ وارده که قبلا هم یاد گرفته بود. خب حالا میایم موجودی هامون رو آپدیت میکنیم. میگیم 800 تا 600 تا که از قبل داشتیم، 200 تا 700 تا هم که الان خریدیم. حالا میگیم 800 تا 600 تا میشه 80,000 تا، 200 تا 700 تا میشه 140,000 تا، با هم که جمع بکنیم میشه 620,000 تا. این عدد رو به دو طریق میتونیم حساب بکنیم. یک، بیایم این دو تا رو ضرب کنیم در هم، یعنی 800 ضرب در 600 که بشه 480,000، 200 ضرب در 700 هم بشه 140,000. این دوتا رو با هم جمع بکنیم بشه چند؟ بشه 620. یا میتونیم این بهای کل ها رو جمع کنیم بگیم 480,000 قبلا داشتیم، اوکی، 140,000 هم خریدیم، جمع هم میشه 620. هر کدوم از این روش رو برید تفاوتی نمیکنه. خب مجددا 10.8 خرید داشتیم که 2012 بوده، 200 واحد به نرخ 800 ریال که میشه 160,000. حالا میریم دوباره موجودیمون رو آپدیت میکنیم. 800 تا 600 تا که از قبل داشتیم، 200 تا 700 تا هم توی رویداد قبلی خریدیم، الان هم 200 تا 800 تا خریدیم. حالا طبق اون روش که گفتم یا میتونیم اینها رو در هم ضرب کنیم، ضرباشون رو با هم جمع بکنیم بشه 780,000، یا میتونیم بگیم 620,000 داشتیم، 160,000 هم خریدیم، 620,000 با 160,000 میشه 780,000. خب این هم از و اما میرسیم صدور. خرید و بچه ها قبلا هم شما بلد بودید، اما از اینجا به بعد درس جدیدمون صدور. حالا صدور به خط تولید اتفاق افتاده در تاریخ 11/8. طبق شماره حواله 321 به ما گفته ما 900 کیلو مواد فرستادیم کجا؟ توی انبار. خب بچه ها روش ما چی بود؟ روش ما برای حل این مسئله چی بود؟ فایفو چی میگفت بچه ها؟ first in first out. یعنی این 900 کیلو ما چی داریم الان؟ اصلا داشته های ما کجاست؟ ایناست. داشته های ما، آخرین داشته های ما ایناست. یه 800 200 ما 900 کیلو داریم طبق روش فایفو از اولی هاست. یعنی ما 900 کیلو میخوایم دیگه، یعنی کل این 800 تا و 100 تا از این، یعنی ما می نویسیم تو کل این می نویسیم 900 جزءش میشه یه 800 تا و یه 100 تا. 800 تاییه که اینه، نرخ 800 چند بوده؟ 600 می نویسیم 600. این 100 کدومه؟ این 100 تا از این 200 تاست که نرخ این چندی بوده؟ 700 بود. 800 تا 600 تا و 100 تا 700. این 800 و 100 جمعش میشه. حالا اینها رو در هم ضرب میکنیم. 800 ضرب در 600 میشه 480. 100 تا 700 تا میشه 70,000. با هم که جمع بکنیم میشه 550,000. یعنی طبق روش فایفو این 900 کیلو مواد ما میشه 550,000 که فرستادیم توی خط تولید. حالا میایم موجودیمون رو آپدیت میکنیم. 800 کیلومون که کلا رفت، پس دیگه نداریم نمی‌نویسیم. 200 تا 700 تا 100 تاش رفت، چند تاش میمونه؟ 100 تا دیگهش میمونه، 100 تا 700 تاش باقی میمونه. این 200 تا 800 تا هم که دستش نزدیم، پس 100 تا 700 تا 200 تا 800 تا در هم ضرب میکنیم که این میشه 70,000، این هم میشه 160,000، با هم که جمع بکنیم میشه 230,000. روش دومش چیه؟ روش دومش اینه که بگیم 780,000 داشتیم، 550,000ش رفته به سالن تولید، چقدرش میمونه؟ 230,000. خب
پس این از صدور. و اما اولین نوع برگشت ما برگشت به فروشنده است. یعنی مواد اولیه‌ای که خریدیم برگشت بدیم. در تاریخ 12/8 به ما گفتش که 50 کیلو، بریم صورتش رو با هم یه دقیقه نگاه بکنیم. در 12/8 به ما گفته 50 کیلو مواد خریداری شده در تاریخ که 4/8 به فروشنده چی شد؟ به فروشنده برگشت. خب در مورد برگشت به فروشنده بچه ها تاریخش که می نویسیم، شرحش هم می نویسیم. برگشت به فروشنده. سوال اول، آقا برگشت به فروشنده را تو کدوم ستون بنویسیم؟ وارد، صادره یا موجودی؟ میگیم آقا خرید از طرف رو تو چه ستونی ثبت کردی؟ خریدش رو تو چه ستونی بچه ها ثبت کردیم؟ تو همین ستون وارده. برگشت به خود اون طرف رو هم تو همین ستون وارده ثبت میکنیم، اما داخل چی؟ داخل پرانتز. داخل چی بچه ها؟ داخل پرانتز. یعنی خریدمون رو چون تو ستون وارده ثبت کردیم، برگشت از خریدمون یا برگشت از خرید یا برگشت به فروشنده یکی میشه. برگشت از خرید یا برگشت به فروشنده یکی میشه. برگشت به فروشنده لفظ صحیح تری. خب این در همون ستون خرید ما ثبت میشه، اما داخل چی؟ پرانتز. پس ما میگیم برگشت به فروشنده توی مقدار، خود مسئله گفته بود 50 واحد، ما مینویسیم 50. سوال، اولین سوالی که برای ما پیش میاد اینه بچه ها، نرخ برگشت به فروشنده از کجا میاد؟ تو صورت مسئله که نگفته. نرخ برگشت به فروشنده از کجا میاد؟ برگشت به فروشنده بچه ها دقیقاً مثل زمانی است که ما میخوایم صدور بکنیم. اجازه بدید من بنویسم. نرخ برگشت به فروشنده مساوی است با نرخ صدور. یعنی چی آقا نرخ صدور؟ یعنی من اگر میخواستم 50 تا رو صادر بکنم به سالن تولید، به چه نرخی صادر میکردم؟ خب میگم روشمون فایفوه، میومدم نگاه میکردم از اولی ها نرخش بود 700. باریکلا، همین نرخ 700 رو هم میذارم اینجا. پس یه بار دیگه، برگشت به فروشنده اولا در همون ستون وارده نوشته میشه، اما داخل پرانتز. نرخش از کجا میاد؟ نرخش رو فرض میکنیم که داریم صدور میکنیم. اگه میخواستیم 50 تا رو صادر بکنیم با چه نرخی صادر میکردیم؟ میگیم روشون فایفوه. فایفو میگه از اولی ها، اولیه نرخش چنده؟ 700. 50 تا 700 تا میشه چقدر؟ 35. حالا اینجا رو داشته باش. میخوایم موجودیمون رو آپدیت کنیم بچه ها. 100 تا داشتیم، 100 تا 700 تا، 50 تاشو برداشتیم پس دادیم به فروشنده. پس 50 تاش کم میشه، میمونه 50 تا دیگه. 50 تا 700 تا و 200 تا 800 تا که دست نخورده، اینها رو در هم ضرب میکنیم، حاصلشون رو با هم جمع میکنیم که میشه 195,000. یا میتونیم بگیم 230,000 تا داشتیم، 35,000 تا پس دادیم به طرف، یعنی رفته از پیشمون. 195,000 تا چی میمونه؟ باقی. پس برگشت به فروشنده نرخش نرخ صدور است. این جمله را لطفاً همه آقایون به عنوان اولین جمله مهم این درس بچه ها بنویسم اینجا. نرخ برگشت به فروشنده همان نرخ صدور طبق روش است. یعنی نکته‌ای که وجود داره اینه، آقایون دقت بکنید، زمانی که من کالا رو میخوام برگردونم به فروشنده با این نرخ خریدش از خود طرف کاری ندارم.
نرخ اینا از کجا میارم؟ فرض میکنم میخوام صادر بکنم. اگه میخواستم صادر بکنم چون روشمون فایفوه از اولیه میذارم اینج. خب بریم سراغ خرید بعدی. یه خرید داشتیم دوباره 400 تا 900 تا که شده 360,000. موجودیمون رو آپدیت میکنیم. 50 تا 700 تا از قبل داشتیم، 200 تا 800 تا هم از قبل داشتیم، 400 تا 900 تا هم الان خریدیم، میشه 555,000 تا. و اما برگشت بعدی بچه ها، برگشت بعدی برگشت به چی بود؟ انبار بود. یعنی ما فرستادیم تو سالن تولید برمیگردونه دوباره به انبار. خب چند تا بوده؟ 40 تا. مثلا گفته 40 تا دونه از چیزایی که فرستادیم به تولید رو برگردونده به انبار. آقا سوال، برگشت به انبار در کدوم ستون نوشته میشه؟ میگیم آقا صدور به انبار در کدوم ستون نوشته میشه؟ در ستون صادره. میگیم برگشتش هم تو همین ستون صادر است، اما داخل چی؟ داخل پرانتز. خب ما 40 تا برگردوندیم به انبار از سالن تولید. سوال بعدی که پیش میاد، آقا نرخش از کجا میاد؟ برگشت به انبار نرخش همان نرخی است که فرستادیم به انبار. همان نرخی که فرستادیم به انبار همون نرخ صدوری است که فرستادیم چیکار کردیم؟ ارسال کردیم به خود انبارمون. خب آقا سوال، ما به چه نرخی فرستادیم انبار؟ ما که اینجا دو نرخ داشتیم، یه 600 داریم یه 700. میگیم آقا این 40 تا رو اگر نمیخواستیم بفرستیم انبار از کدوم نرخ نمیفرستادیم؟ این 800 تا رو که میفرستادیم، این 40 تایی که اضافه فرستادیم اینو نمیفرستادیم. پس این نرخ چیه؟ 700. هر زمانی صدورمون با چند نرخ بود برگشتش از نرخ آخرش اتفاق میفته. 40 تا 700 تا میشه چقدر؟ 28,000 تا داخل پرانتز. موجودیمون رو آپدیت میکنیم. اما یه نکته ای در مورد آپدیت کردن موجودی ها وجود داره زمانی که برگشت به انبار داریم. در زمانی که کالا رو برمیگردونیم به انبار، از سالن تولید میاد به انبار، این 40 تا رو باید جایی بنویسیم توی آپدیت موجودیامون. باید جایی بنویسیم که برای صدور بعدی اولویت داشته باشه. یعنی اینو باید جایی بنویسیم که تو اولین فرصت دوباره برگرده تو تولید. خب آقا ما با توجه به اینکه روشمون فایفوه کجا بنویسیمش که زودتر از شهرش راحت شیم و برگرده توی تولید؟ اول باید بنویسیمش. باید اول بنویسیمش که اولا بره. پس من این 40 تا رو میام اول مینویسم تو آپدیتم. جایی می نویسم که زودتر بره، چون روشم فایفوه و فایفو هم اولی ها زودتر میرن. من اینو میام کجا می نویسم؟ اول می نویسم. اگر روشم لایفو بود می اومدم کجا می نوشتم؟ آخر می نوشتم. خب 40 تا اون 50 200 و 400 رو هم زیرش می نویسم و اینها رو در هم ضرب میکنم، با هم جمع میکنم، میشه 583,000. یا میتونم بگم 555,000 داشتم، 28,000 هم برگشته پیشم، جمع میزنم میشه 583,000. و نهایتا هم آخر کار دوباره یه صدور داریم 24/8 صدور به تولید 200 واحد. این 200 واحد چون روشمون فایفو هست از اولیا شروع میکنیم. یه 40 تا میفرستیم بره، یه 50 تا هم کامل میفرستیم بره. 40 تا و 50 تا شد 90 تا. تا 200 تا چند تا دیگه میخوایم؟ 110 تا. 110 تا از این برمیداریم. اینها رو در هم ضرب میکنیم. اینها میشه با هم جمع میکنیم میشه 151,000. حالا موجودمون رو آپدیت میکنیم. این که کامل رفت، این هم که کامل رفت. از این 200 تا 110 تاش میره، چند تاش میمونه؟ 90 تاش میمونه. 90 تا 800 تا و 400 تا 900 تا هم دست نخورده باقی میمونه. و نهایتاً موجودی پایان دوره ما، پایان آبان ماه ما شد 432,000. خب من فقط این مبحث که گفتم رو چند تا جمله مهم باید بگم آقایون که این چند تا جمله رو شما باید بدونید. یک، نرخ برگشت به فروشنده همان نرخ صدور است طبق روش که گفتیم. دو، نرخ برگشت به انبار همان
نرخی است که فرستادیم به انبار، که فرستادیم به تولید یا صدور کردیم. فرستادیم به تولید میشه همون چی؟ صدور. که گفتیم اگر چند نرخی هم بود از نرخ چی استفاده میکنیم؟ از نرخ آخر. و این جمله دوما رو مثال توضیح بدم. نرخ برگشت به انبار همان نرخی است که فرستادیم به تولید. نرخ آخر. ببین این برگشت به انبار، برگشت به انبار 40 تا رو که خود مسئله داده، نرخش رو میگیم از کجا میاریم؟ نرخش همان نرخی است که فرستادیم به تولید. اگر چند نرخی هم بود نرخ آخر. اوکی درست شد. 40 تا 700 تا میشه چقدر؟ 28000. خب این همون در واقع مثال همون جمله‌ای بود که خدمتتون عرض کردم. نرخ برگشت به انبار همان نرخی است که فرستادیم به تولید. جمله سومی که در این ارتباط لازمه بدونید، در واقع موادی که از تولید به انبار برمیگردن لازم است در قسمت موجودی ها در جایی نوشته شود که در زمان صدور بعدی اولویت داشته باشه. این چی بود قضیهش؟ این همین 40 تایی بود که برگشت. ببینید این 40 تا رو گفتیم کجا می نویسیم وقتی می‌خواستیم موجودی آپدیت کنیم؟ گفتیم جایی می نویسیم که برای صدور بعدی اولویت داشته باشه و چون روشمون فایفو بود آوردیمش بالا نوشتیمش. این هم جمله سوم. اما فی المجموع من یک در واقع تقلبی به شما برسونم و یک راهنمایی کلی راجع به این قضایا به شما داشته باشم تا شما همیشه درست تشخیص بدید بچه‌ها. اون هم اینه کی چه زمانی، اجازه بدید، چه زمانی یا چه زمانهایی مواد از انبار ما خارج می شود. دو حالت هست که در اون زمانها مواد از انبار ما خارج میشه. یک زمان صدور، دو برگشت به کی؟ برگشت به کی بچه ها؟ چه زمان مواد از انبار ما خارج میشه؟ برگشت به فروشنده، یعنی موادی که خریدیم برگردیم. آقایون دقت بکنید، زمانی که مواد از انبار ما خارج می شود که میشه این دو حالت، همیشه نرخشون طبق روش. طبق چیه؟ طبق روش است. شما دقت بکنید تمام صدورها، ما زمانی که صدور داریم نرخ‌ها چیکار میکنیم؟ به روش فایف. زمانی که برگشت به فروشنده هم داریم نرخش رو چیکار میکنیم؟ طبق روشم. و خرید که هیچی، برگشت به انبار هم با همان نرخی است که صادر کردیم با همان نرخ هم برمیگردونیم. این هم از این مبحث. امیدوارم اگر لازم هست چندین بار این در واقع فیلم رو مشاهده بکنید. با توجه به حجم مطالب که گفتیم و زمان فیلم هم زیاد شد، در واقع مطلبمون باشه تا پایان صفحه 64. همه شما عزیزان رو به خداوند منان می‌سپارم.